سلام خدمت همه دوستان گرامی عزیز و ارجمند. بعد از مدتی فرصت شد که من ویدئویی در زمینه پیپ‌های اعلا و پیپ‌های خوب و متوسط با قیمت مناسب هر بودجه‌ای براتون تهیه کنم. بریم قسمت اولی ویدئو رو شروع کنیم. برای این منظور همینطور که میدونید من مغازه پیپ فروشی ندارم که پیپ‌های مختلف بیارم داخل ویدیو و تک تک بهتون نشون بدم. این امکان برای من میسر نیست. بهترین مکان برای این معرفی سایت آلپاشاس یا آلپاس یا هر طور که شما تلفظش کنید. میریم داخل سایت. بهترین سایت و معتبرترین سایتی که شما میتونید پیپ‌های خوب تهیه کنید اینجا هستش، در شهر میلان ایتالیا. مغازه رو مشاهده میکنید و این هم که آنلاین شاپه. شما میرید به قسمت پیپ فایندر یعنی جستجوی پیپ. اینجا شما میتونید به ترتیب آپشن های گوناگونی اینجا در دسترس شما است، از کشور، از نوع محصول، نوع مدل پیپ و وزنش، قیمتش و آپشن های متفاوت. و اما یک لحظه به من اجازه بدید. من اومدم از آپشن ها بیرون فقط اومدم روی پیپ و شما اینجا پیپ ها رو به ترتیب حروف الفبا، مدل هایی که بسیار با کیفیت هستن اینجا به ترتیب الفبا میتونید مشاهده کنید. از اولیش آلپاشاس یعنی همین فروشگاه خودش تولید کننده پیپ هست. بیش از 100 ساله که اینجا نوشته از سال 1906 این کمپانی ارجاع شده و کمپانی های بسیار معتبر پیپ‌هاشون میفرستن اینجا و این به شکل یک نمایندگی کلی این پیپ‌ها رو به شکل عمده به فروش میرسونه. تمام براندها و مارکای خوب و با کیفیت شما میتونید اینجا ببینید. آمورلی، اسکورتی، اشتون، بیگ بند، بنتلی، بربیا و گروه طیف عظیمی از براندهای مختلف شما میتونید اینجا ببینید. اگه مارک مورد نظر شما اینجا وجود نداشت اون وقت مطمئن باشید که اون پیپ مناسب نیست، استانداردهای لازم و کیفیت مناسب نداره، برای همین در این فروشگاه موجود نیست. این خودش معیار بسیار خوبی است که شما قبل از اینکه پیپ بخرید بیاید نگاه کنید ببینید آیا اون مارکی که شما میخرید اینجا موجود هست یا نیست. اگه دیدید اون مارک اینجا موجود نیست بدونید که اون مارک کیفیت چندان خوبی نداره، مشهور نیست و مورد نظر نمیتونه باشه. پیپ بترتیب هم اینجا دیده میشه، پارک. خب و اما دوباره میریم تو پیپ فایندر. کشور انگلستان قرار میدیم، یونایتد کینگدام. براند میرسیم به دانهیل و پیپ های دانهیل برای فروش اینجا مشاهده می‌فرمایید. بهترین پیپ دنیا دوستان عزیز بی برو برگرد دانهیل هستش. هیچ پیپ دیگه نمیتونه با این پیپ رقابت کنه از نظر کیفیت. انواع مختلف و با اشکال بند، فول بند، استرایپ، هالف بند و مدل های مختلف اینجا میتونید ببینید. به هر سلیقه اینجا پیپ موجود هستش. همونجور که گفتم رنگ، فینیش، طرح و شکل و شمایل پیپ سلیقه‌ای هستش، کاملا جنبه شخصی داره.
این پیپایی که اینجور خاکستری شدن اینا به فروش رفتن، دیگه در فروشگاه موجود نیست. پیپای بسیار با کیفیت دانهی میتونید اینجا ببینید در چند گروه هستش. خب من برای اینکه کار ساده تر کنم اول میایم ببینیم که قیمت پیپای دانهی از کجا شروع میشه. من قیمت از 100 یورو تا 200 یورو قرار میدم. خب میبینیم که هیچ پیپی برای فروش تو این قیمت وجود نداره. از 200 یورو تا 300 یورو قرار میدم. خب حالا میبینیم که اینجا این تعداد پیپ با قیمت های بین 200 تا 300 یورو به فروش میرسه. بنابراین پیپ های دانهی آنچنان هم گران قیمت نیستن، یعنی اشخاص عادی هم میتونن تهیه کنن. مثلا این مدل رو باز میکنیم، دانهی کانتری 290 یورو، البته بدون تکسش 237 یورو. شما اگه خارج از اتحادیه اروپا زندگی کنید این پیپ رو 237 یورو میتونید تهیه کنید، چون تکس در داخل اروپا و خارج اروپا تکس تعلق نمیگیره. خب مشخصات پیپ اینجا دیده میشه. مدل اسمال هستش. من مدل های اسمال کوچیک رو توصیه نمی کنم چون چیزونه کمی توش جا میشه. اینو نگاه میکنیم 290 یورو. اینم مدل کوچیک هستش. خب حالا من به یک شکلی دیگه اینجا نگاهی به پیپای دانهیل میندازیم. من اینجا دانهیل تایپ میکنم. خب مطلب مورد نظر من حاصل نشد. میخواستم گروه بندی های مختلف دانهیل رو نشون بده. یک لحظه به من اجازه بدید. دانهیل خب الان مطلب مورد نظر من حاصل شد. به این شکل میخواستم بهتون نشون بدم. از گروه یک شروع میشه، به گروه دو میرسیم 410 یورو. میخوام اینو نگاه کنم 310 یورو هست قیمتش. گروه سه میرسیم. این باید آمبر روت باشه، همینطور هستش آمبر روت به قیمت 500 یورو. به فروش رفته همینجور که میبینید این پیپ. خب به گروه 4 میرسیم. گروه 5، گروه 6 و لیمیت ادیشن. خب میریم این پیپ نانیکی نگاه کنیم. من قبلا بهتون نشون دادم به قیمت 19750 یورو.
تنها 25 عدد در کل جهان موجود است. این شماره 11میش هستش با یک رنگ طلا. بسیار پیچ زیبایی هست. در حقیقت یک جور جواهر به حساب میاد. به جای سیب کشیدن باید اینو تو موزه گذاشت. اینجا ویدیو هم هست، شما میتونید این ویدیو رو پلی کنید. من یک بار پلی میکنم تا شما ببینید. بسیار زیبا. با یک تمپر طلا. و ساخت سال 2014 بودیم. خب ما تیپ نامیکی سر جای خودش قرار میدیم. لیمیت ادیشن ها رو هم به همین شکل یکیشو باز میکنم که شما بتونید ببینید. 1850 یورو. خب نیاز نیست که برید سراغ لیمیت ادیشن، قیمت های بسیار بالایی دارن. متوسط تیپ های دانهیل یک چیز در حدود اون خوباش یک چیز در حدود 450 تا 600 یورو هستش. این متوسط برای یک کاسه به اصطلاح استاندارد. این باید روت بریار باشه، همینجور روت بریار باید باشه. من باید میکنم. بله روت بریار 1870 رو با یک رنگ طلا. اینجا میتونید لایه های بسیار زیبای ریشه رو ببینید. بسیار زیبا. خب من دوباره برمیگردم به تیپ فایندر. یه بار دیگه میخوام یک کار دیگه انجام بدم. براند دوباره برمیگردیم به گرانقیمت. خب
مدل‌های دانهیل. حالا میخوایم ببینیم که آیا دانهیل تیپ فیلتردار تولید کرده یا نه. از این قسمت شما فیلتر رو قرار بدید ویت فیلتر، یعنی با فیلتر. مشاهده میکنید که از تمام مدل ها فقط 3 تیپ دانهیل فیلتر خور هستن، قابلیت فیلتر خوردن دارن. این به خاطر اینه که حالا قبلا که اصلا نبود، به خاطر اینکه کسی دود پیپ رو نمیخوره که بخواد به اصطلاح دود فیلتر کنه. منتها دانهیل اومده به تقاضای مصرف کنندگان جواب داده و تعداد محدودی از پیپ‌های خودش رو فیلتر خور کرده، یعنی توی استند این قسمت رو قطور طراحی کرده که فیلتر 9 میلیمتری داخلش قرار بگیره. از تمام پیپ‌های فیلتر خور دانهیل فقط 3 عدد اینجا مشاهده میشه. حالا من اگه فیلتر رو پاک کنم خواهید دید که میشه گفت 99% پیپ‌های دانهیل بدون فیلتره، چون فیلتر یه چیز کاملا زائدیه. کسی دنبال فیلتر کردن تنباکوی پیپ نیست. در پیپ‌های اعلا معمولا بدون فیلتر ساخته میشه، نیازی به فیلتر نیست. دوستان عزیز، پس دانهیل شد بی برو برگرد بهترین پیپ دنیا، حتی ارزون قیمتاش بهترین انتخاب هستش. این پیپ‌ها 1 عمر کار میکنه بدون هیچ گونه ایرادی. شما شبانه روز هم که توش دود کنید هیچ مشکلی برای این پیپ‌ها پیش نمیاد. توتون به بهترین نحوی در این پیپ‌ها میسوزه. عطر و طعم خالص تنباکوی پیپ شما میتونید فقط در پیپ‌های دانهیل میتونید به شکل بسیار خوب ببینید. اما اگه از نظر من بخواید بدونید بهترین پیپ بعد از دانهیل چی هستش، ارزان هستش. دوستان عزیز، باز میریم به سراغ کشورها. یا نیازی هم نیست، چون ما میدونیم که ارزان ساخت کشور انگلستان هستش. پس فقط از قسمت براند میگردیم دنبال ارزان، یا اینکه تو سرچ میتونید تایپ کنید ارزان و پیپ‌های ارزان دانهیل پاک میکنم که قاطی نشه، فقط ارزان اینجا بمونه. خب تیپ پیپ‌های ارزان مشاهده میکنید. جالبه بدونید ارزان و دانهیل در گذشته جور همکار بودن. ارزان استمهای پیپ رو برای پیپ‌های دانهیل میساخت، بعدا 2 تا کمپانی مجزا شدن، هنوزم همکاری نزدیک و خوبی با هم دارن. من یکی از این پیپ‌ها رو باز میکنم که شما مشخصات ببینید. سیستم بسیار زیبا، طرح و نقش بسیار زیبا. همونجور که میبینید این علامت به اصطلاح وایت اسپات یا اون نقطه سفید رنگ که در پیپ‌های دانهیل هست، اینجا رو پیپ‌های ارزان هم میبینید، منتها نقطه نارنجی رنگ شده و در کنار یک دایره سفید. این نشون میده که ارزان و دانهیل یه جور همکار هستن. پیپی بسیار زیبا، اما قیمت اگه نگاه کنید 220 یورو بسیار مناسب هست. این پیپ تقریبا همون میشه گفت کیفیت دانهیل هستش، بسیار خوب با کیفیت اما با قیمت بسیار مناسب. یک مدل دیگه شو با هم تماشا میکنیم با یک رنگ نقره. بسیار زیبا، انتخاب بسیار خوبی هستش برای تهیه یک پیپ خوب، اما نه چندان گران قیمت، جزو پیپ‌های درجه 1. اما از پیپ‌هایی که مناسب هر بودجه‌ای هست
و کیفیت بسیار خوبی داره. خود پیپای ایتالیایی من انتخاب میکنم. برای این منظور اول براند خود آلپاشا رو در نظر میگیرم. خب ایتالیا رو پاک میکنم چون تعداد بسیار زیادی پیپ نشون میده. فقط پیپای آلپاشا رو میخوایم الان ببینیم. خب به عنوان نمونه من این مدل باز میکنم. مدل بسیار با کیفیت هست. نگران 220 یورو نباشید. آلپاشا قیمت های بسیار ارزون قیمت تری هم داره. من قیمت الان میام روی 0 تا 100 یورو قرار میدم تا شما مشاهده کنید که به قیمت زیر 100 یورو هم شما میتونید پیپای بسیار خوبی اینجا پیدا کنید. €80 یک پیپ بقیار بسیار استاندارد. به قطر کاسه پیپ توجه کنید. یکی از مهمترین و بهترین انتخابات برای کاسه پیپ هر چه قطورتر باشه پیپتون بهتر میسوزه. کاسه پیپ کمتر داغ میکنه یا اصلا داغ نمیکنه و پیپ دوام فوق العاده پیدا میکنه. حقیقتا یک پیپ بسیار خوب با کیفیت اما با قیمت ارزون قیمت که همه فکر کنم هر بودجه به این پیپ میتونه دسترسی داشته باشه. مدل های مختلف بر حسب سلیقه های مختلف این شرکت تولید کرده. هرگز به طرف پیپ های هلندی نرید تا پیپ های ایتالیایی در بازار هستش. تقریبا همون طرح قدیمی هستش. €80. این مدل باز میکنیم با هم. باز €80. البته خارج یورو €65 57 سنت. اگه مدلای هالف یا فول بنت استفاده کنید شیره کمتر به دهنتون میرسه، مخصوصا اگه توتونهای آروماتیک بکشید، مخصوصا آروماتیک های نامرغوب مثل کاپتان برک شیره زیادی تولید میکنه. این استم اگه استرایت باشه شیره به راحتی به دهنتون میرسه، اما در پیپایی که خم هستن یا فول خم هستن این شیره اینجا باقی میمونه و به آسونی به دهن شما نمیرسه و همینطور گوشه لب به راحتی میتونید نگه دارید بدون گاز زدن. اما فیلمای استرایت حتما باید گاز بزنید چون به این شکل در داخل گوشه دهن پیپو نمیشه نگه داشت. برای اشخاصی که عادت دارن پیپو گوشه دهنشون نگه میدارن. همینجور که میبینید آلپاشا گزینه‌های مختلف و بسیار زیادی داره. قیمت همه ارزون قیمت €75 این پیپو میتونید ببینید. خب من آلپاشا رو یه بار ببینم این پیپام با فیلتر خور هستش یا نیستش. خب همینجور که میبینید آلپاشا حتی یک پیپ فیلتر خورم تولید نمیکنه چون اینو میدونن حرفه‌ای هستن. فیلتر چیز زایدیه در پیپ. آلپاشا حتی یک پیپ فیلتر دارم تولید نکرده. پاس میکنم. حالا میریم کشور میذاریم روی ایتالیا و قیمت رو میذاریم از €0 تا €100.
خب محصولات متنوع و بسیار زیادی میبینید. این تیپ ها همشون زیر 100 یورو هستش. بر حسب سلیقه میتونید تیپ مورد نظرتون رو به این شکل انتخاب کنید. همینجور که میبینید از یک قطعه بریار بسیار اعلی استفاده شده. خب این مرشام هستش. این داخلش مرشام قرار دادن. از این خارج میشه. مرشام در داخل بریار. اینو باز میکنیم. 80 یورو. یک تیپ زیبا با کیفیت و خوب ایتالیایی. عموما قیمت گویا 80-75 یورو هستش. همینجور که میبینید کاسه تیپ قطور و بسیار مناسب تراش خورده. میدیوم هستش. فیلتر نمیخوره. خب این کل تیپ های ایتالیایی هست که در این حال در حال حاضر از 100 یورو در فروشگاه موجود هستش. رنج قیمتی میتونید 100 تا 200 یورو بذارید برای اشخاصی که بودجه بالاتری دارن. در این صورت مدل های متنوع‌تری در دسترستون هست. انتخاب بیشتری میتونید انجام بدید. خب حالا خواستن از دانهی تقلید کنن. اینجوری اسم یک دایره ایجاد کردن. اما کاسه تیپ از بریار بسیار خوبی هستش. طرح و نقشه زیبایی داره. به قیمت 180 یورو. خب دوستان عزیز، پس بعد از دانتیل و اشتن که ساخت کشور انگلستان هست، بهترین گزینه تیپ های ایتالیایی هستش. آلپاشا تیپ های ارزان و خیلی خوبی ایجاد کرده. اما اگه قیمت در نظر نگیریم، بریم به کشور دنمارک، اون وقت خواهید دید دنمارک تیپ های اکزوتیک با شکل شمایل های جالب و بعضا جالب توجه و زیبایی تولید کرده. معمولا کاسه های تیپ دنمارکی ضخیم خیلی جادار و بزرگ هستند. به عنوان نمونه این مدل با هم نگاه میکنید. کاسه بسیار قطور. قیمت 510 یورو. کلاسیک تیپ های دانش یا دنمارکی هستش که شما دارید مشاهده میکنید. این نگاهی به این میندازیم. 115 یورو. بعد از تیپ های ایتالیایی، تیپ های دنمارکی انتخاب و گزینه خوبی هستش.
اکثر تمامی این تیپ ها تقریبا میشه گفت دستساز هستش. با این گران قیمت 2440 یورو. خب من قیمت میام روی 0 یورو میذارم ببینم در بین تیپ های دنمارکی چی به ما نشون میده. خب 3 عدد تیپ نشون داد 90 یورو. همینجور که میبینید خب دنمارک رو پاس میکنیم، سری میزنیم به کشور آلمان. از 0 یورو آلمان هیچی نداره. من قیمت رو پاس میکنم. طرح تیپ های آلمانی معمولا به این شکل هستش، همونجور که مشاهده میفرمایید. 640 یورو. خب یعنی میریم پایین تر. این یک نمونه تیپ ساخت آلمان هستش به شکل سنتی. کاسه ضخیم و جادار به قیمت 590 یورو. پرایس 0 یورو چیزی نشون نداد. 100 یورو میذاریم ببینیم چیزی داره یا نه. خب 100 یورو هم چیزی نداره آلمان. خب کشور کلا عوض میکنیم، میریم سراغ کشور فرانسه. اینم تیپ های فرانسوی هستش. 110 یورو. تیپ های فرانسوی معمولا ارزان قیمت هستش. یک لحظه من قیمت از 0 یورو میذارم. خب خواهید دید تعداد زیادی تیپ اینجا قابل مشاهده هستش. 90 یورو. فرانسه پاس میکنیم. خب الان شروع میکنه به همه کشورها رو نشون دادن. قیمت رو میذاریم 0 یورو. و اینجا تیپ هایی که زیر 100 یورو هست که شما میتونید از تمام مارکایی که به اصطلاح تیپ هایی با کیفیت تولید میکنن، تمام اون مدل ها اینجا در دسترس و مشاهده شما هستش. اگه به فیلتر علاقه دارید باید فیلتر رو بذارید روی فیلتر خور. خب
از تمام اینجا بیش از 10,000 پیپ برای فروش قرار داره، ولی از این 12,000 پیپی که در فروشگاه آنلاین موجوده فقط این تعداد فیلتر خور هستن. این بازم ثابت میکنه که فیلتر یه چیز کاملا زائدی در پیپ هست، منتها یک سری افراد لجوج و به اصطلاح عقیده شخصی دارن که پیپ حتما باید فیلتر خور باشه، باید پیپ رو فیلتر کرد. برای اون اشخاص این سری محصولات در دم دست هسته، اما اشخاصی که حرفه‌ای هستن مطمئن هستن که نیازی به فیلتر نیست. برای همین پیپایی که حرفه‌ای ساخته میشن هیچ کدوم فیلتر خور نیستن. همونجور که من بارها گفتم نیازی به فیلتر کردن و تصفیه دود پیپ نیست. فیلتر رو پاک میکنیم، پرایس هم برمیدارم. دوستان عزیز، پس بهترین پیپ دنیا شد دانهیل. انتخاب بسیار خوبیه. شما این پیپ ها رو به شکل دست دوم هم دسترسی مثل ایبای با قیمت های از 100 یورو تا 120 یورو در دسترس هستش. هنوز هم کاملا صحیح و سالم هستن. این پیپ ها فقط استمشون ممکنه جای دندون یا آثار خوردگی باقی مونده باشه. خود کاسه پیپ در این مدل ها کاملا صحیح و سالم و کارایی اول خودشو داره، اما بهتره یک پیپ نو تهیه کنید. 8 گزینه بسیار خوبی بود همونجور که دیدید. بعد از اون شما میتونید برید سراغ پیپ های ایتالیایی. تعداد زیادی اینجا مارک و مدل های مختلف، مخصوصا مدل آلپاشا که کیفیت خیلی خوب و ارزون قیمتی داره. خب این یکم گران قیمته، هرچند از بریار بسیار همینجور که میبینید زیبایی استفاده شده. علت گران قیمتش هم همینه. یکی پیپ نه چندان گران قیمت البته، و اما نه ارزون قیمت میتونی بگی، نه گران قیمت. این حد متوسطی یک پیپ اعلا هستش از یک پیپ بریار بسیار خوب تراش خورده. اینجا نوشته که ما محصولات رو با 10 یورو به تمام دنیا پست میکنیم و من اطلاع ندارم که ایران هم داخل این لیست هست یا نیست. پس دوستانی که دنبال پیپ خوب میگردن بدونن اولین پیپ خوب دنیا دانهیل هستش، دومین اشتون هستش، سومین انتخاب برای پیپ های ارزان قیمت و بسیار خوب پیپ های ایتالیاییه، بعد پیپ های هلندی و دیگه سلیقه و انتخاب شما هست که نوع تخت، شکل، رنگ و تیپ اینا همه سلیقه‌ای هستش. همونجور که گفتم اگه تیپ فول بنچ باشه مثل این تیپ های فول بنچ کجا رفته؟ به فروش رفته، برای همین باز نمیشه. این تیپ های فول بنچ گوشه دهن به راحتی باقی میمونه. اشتان هستش. این یه گوشه لب میتونید راحت نگرش دارید، نیاز به گاز زدنش نیستش. همینطور شیره پیپ یا شیره تنباکو به راحتی بالا نمیتونه بیاد، اینجا گیر میکنه. و انتخاب خوبی است، اما سایر مشخصات مثل اندازه کاسه، طرح و رنگ و نقش و فینیش پیپ اینا همه سلیقه‌ای هستش، به عهده خود شماست. اون چیزی که مهمه اینه که سعی کنید هرچه بیشتر کاسه پیپتون قطورتر باشه، اون کاسه پیپ که قطورتره اونو انتخاب کنید. البته کاسه پیپ قطورتر مساوی قیمت بالاتر هستش. خب اینجا یک پیپ زیبای آمبروت دانهیل میتونید مشاهده کنید.
بسیار زیبا، طرحهای روت بریا، ریشه بریا کاملا قابل مشاهده هستش به قیمت 605 یورو. خب دوستان عزیز، من این ویدیو رو اینجا قطع میکنم. من منتظر هستم تا پیپ مورد نظر من در فروشگاه آماده بشه که از مراحل سفارش پیپ هم من برای شما ویدیو تهیه خواهم کرد. من این ویدیو رو اینجا قطع میکنم و تا یک ویدیوی دیگه همه شما دوستان خوب رو به خدا میسپارم. خدا حافظ.